به نام خدای مهربان. سلام. بریم سراغ ادامه سوالات که در خدمتتون بودم و سوالاتتون هم دوستان میتونید توی همین ویدیوهای پرسش و پاسخ قرار بدید. توی ویدیوهای بعدی خدمتتون عرض میکنه و سعی کنید که آخر سوالاتتون حتما علامت سوال بذارید. علامت سوال بذارید که بره توی به قول معروف میگن question box که من اونجا ببینم که این سواله مثلا تشکر نیست یا انرژی بخشی نیست. آره خب بریم سراغ سوالاتتون. پرسیدن که استاد آیا روح میتونه با آینده یا گذشته سفر کنه؟ ببین من اینو تو ویدیو قبلی هم توضیح دادم دیگه، گفتم روح نه، کالبده که به آینده یا گذشته میتونه سفر بکنه و بله این قضیه اتفاق میفته. ولی اونجا هم یه حرف دیگه هم بهتون زدم، گفتم ذهن ما زمان رو خطی میبینه. برای روح زمان خطی نیست. برای روح زمان گرده، یک حال بی انتهاه. توجه، انگار در لحظه حال هستیم ولی این لحظه حال بی انتهاست. الان دیروز الان، فردا امروز فرداه. توجه، پس زمان گذشته یا آینده به اون چیزی که حالا داره ذهن ما تعریف میکنه بله میتونه بره، ولی شرایط داره. خب خصوصا آینده خیلی سخت داره ولی گذشته مقدار راحت تره. اونم اجازه نمیدن که دخل و تصرف خاصی بخوای داخلش انجام بدی و میتونی یه سری ببینی زمانهای دور باز هم توانایی های بیشتری میخواد، ولی در کل بله این کاملا امکان پذیره. ببینید همین که شما مثلا رویای صادقه میبینی، خب این چیه؟ روحت داره از آینده رو میبینه دیگه. رویا صادقه یک اتفاقی تو آینده قراره بیفته، شما مثلا چند شب قبلش، یه ماه قبلش، یه سال قبلش، نمیدونم یه مدت قبلش میبینی و اون صحنه اتفاق میفته. خب این چی بوده؟ پس روحت رفته دیده دیگه. خب یا توی برون فکنی هم همینه. برون فکنی هم حالا خودت انتخاب میکنی که مثلا تو اون زمان و مکان باشی و بسته به شرایط و توانایی‌های کالبدت و اطمینانی که به روحت هست. توجه، اون اعتمادی که به روحت هست که مشکل ایجاد نمی‌کنی، بی‌نظمی ایجاد نمی‌کنی، باعث بی‌عدالتی در جهان نمیشه. این کسی که بره آینده رو ببینه بعد بیاد به این اون بگه، خب این بی‌عدالتی میشه یه جورایی در جهان. خب اگر واقعا این هم چیز اتفاق بیفته که خیلی از مواقع ببینید آینده چون طبق اختیار ما انسان‌ها تغییر پیدا می‌کنه. چرا؟ ما انسان‌ها، خداوند ما رو صاحب اراده کرده، ما رو جانشین خودش روی زمین قرار داد. پس این جانشین روی زمین، این انسان میتونه با اراده خودش، با انرژی‌هایی که میفرسته، با دعاهای خودش، با نیت‌های خوب خودش یا نیت‌های بد خودش فرق نمی‌کنه، برعکسش آینده رو تغییر بده و چیز ثابتی نیست. ولی خداوند از آنچه که در آینده اتفاق میفته آگاهه. چرا؟ چون خداوند مثل ما توی زمان خطی نیست. این خیلی فرق میکنه. مثلا امروز مثلا نمیدونم چه هر تاریخی هست، فردا مثلا امروز 11 باشه، فردا میشه 12، فردا میشه 13. اینجوری نیست. امیدوارم که منظورم رو تونسته باشم رسونده باشه. خب سوال بعد پرسیدن که استاد شما بارها توی ویدیوهاتون گفتین که همه چیز انرژیه، پس مرگ چه معنی داره این وسط؟ و خب نمیشد ما از اول انرژی بودیم؟ نمیدونم چرا فکر کردی اصلا با هم تضادی نداره، مشکلی نداره، همه چیز انرژیه و مرگ هم اتفاق میفته. و ببین ما مرگ رو اولا باید درست ببینیم. خب مرگ و خیلی از ما نگاه همون اشتباهه. خب مرگ در واقع یه جور جابجاییه، یه جور تغییر سطح آگاهیه، هیچ فرقی نمیکنه. خب و برای اینکه این تغییر سطح اتفاق بیفته، این جابجایی انرژی اتفاق بیفته، باعث این اتفاق رقم بخوره، یعنی باعث فرد بمیره، یعنی از این دنیا بره. خب و یه چیزی کاملا طبیعی، هیچ تضادی هم با انرژی بودن جهان نداره مرگ.
ببین شما وقتی که میمیرید، خب این جسم، اون صورت شما، نمیدونم پوست شما، گوشت شما، موی شما، این جسم پایان کارشه، تموم که خب منظورم اینه که یعنی به یک شکل دیگه ای میشه. ممکنه غذای یه موجود دیگه ای باشه، ممکنه یه به شکل دیگه دوباره تو این طبیعت برمیگرده. و ذهن شما دیگه خاطره نمیتونه بسازه. ذهن شما که حاصل مغز شما هست تموم میشه، ذهن هم تموم میشه، یعنی خاطره تموم شد، زندگی، تجربیات، خلاقیت ها، لذت ها براش تموم شد. اما روح چی میشه فکر میکنی؟ روح آزاد میشه. به نظر من روح نامحدود میشه، روح بی وزن میشه، بی مرز میشه. این کسایی که برون فکن کردن، حتی که یه بارم این حس رو تجربه داشته باشن، حرف من رو تایید میکنن. اصلا دیگه روح میتونه پرواز کنه. یعنی شما وایسادی میتونی پرواز کنی. خب این چیه؟ پس مشخصه که تو قبلا محدود بودی، تو اسیر نمیدونم جاذبه بودی، اسیر وزن بودی، اسیر جسم بودی، اسیر نمیدونم شرایط زندگیت بودی، مجبور بودی شکم سیر کنی، مجبور بودی نمیدونم دفع داشته باشی، مجبور بودی نمیدونم یه سری چیزای دیگه، نمیدونم سرتو گرم کنی، نمیدونم گات بگیری، سلامتیت برسی، نمیدونم مسواک بزنی، دور تو کار دی. ولی روح از همه اینا یهو نامحدود میشه، یهو کنده میشه، یهو بی نهایت به قدرت میرسه، یهو یه فرکانس بالاتری میرسه. خب انرژی جابجا شده دیگه، توی قالب زمینی نمیخواد باشه و روح وارد یک فصل جدیدی از تجربیات میشه، روح وارد یک فصل جدیدی از حیاتش میشه. مثلا الان که ما تابستون هستیم، 2 ماه دیگه پاییز میشه، یه سری موجودات میمیرن و یه سری موجودات جدید میان و چند ماه بعدش زمستون میشه، بازم همین اتفاق میفته و چرخه حیات اینه. و ما انسان ها خودمون خواستیم که برای رشد خودمون یک دوره این زندگی زمینی رو تجربه بکنیم و وقتی هم که تجربهش بکنیم، در واقع دوست داریم هم ازش بگذریم. دوست داریم که وقتی به اون رشد رسیده باشیم، یعنی واقعا زندگی رو زندگی کرده باشیم، به اون رشد رسیده باشیم و واقعا خودت دیگه دوست داری بری. اصلا خودت میگی بابا من خیلی دوست دارم نامحدودتر باشم، خیلی دوست دارم قوی تر باشم، خیلی دوست دارم لذت های عمیق تری رو بچشم، خیلی دوست دارم والاتر، معنوی تر زندگی کنم و اصلا روح انتخاب میکنه خودش از اون ببره. خیلی موقع اینجوری میشه و این چیز بدی نیست و هیچ تضادی هم با انرژی بودن جهان نداره. نگاهمون رو وقتی مرگ عوض بکنیم، مرگ برامون ترسناک نیست، مرگ چیز بدی نیست و میریم که با خدای خودمون ملاقات داشته باشیم، میریم که با کسایی که با موجوداتی، وجودهایی که با فرکانس ما هماهنگ‌تر هستن، با روح ما هماهنگ‌تر هستن، با اونها باشیم و انشاءالله در جوار اونها آرام بگیریم، لذت ببریم و تجربه های خوب خودمون رو داشته باشیم. این ترتیب. سوال بعد پرسیدن که استاد چطور میتونم بین شهود و اون چیزی که ذهن خودم میفهمه تفاوت قائل بشم؟ استاد من خیلی روی چشم سومم کار میکنم، روی چاکرامم خیلی کار میکنم و مدد مدیون شما اصلا نه سرقادش و خب هیچ. ببین من فکر کنم تو ویدیو قبلی هم گفتم که فرق بین نمیدونم یکی دیگه سوال فرق بین الهام و یه چیز دیگه بود، یادم نیست دقیقاً ولی یادم یه همچین چیزی الهام با یه چیزی یادم مثلا تو ویدیو قبلی هست، میتونید ملاحظه کنید. در مورد شهود هم همینه، در مورد شهود و اون چیزی که حالا ذهنت میفهمه. ببین شهود صدای روحته، خب الهام هم همینه، صدای روحته و از دل آرامش میاد، از دل سکون میاد، از دل رهایی میاد، با نگرانی و اینا هیچ وقت نیست و شهود یه حالتیه انگار میدونی ولی نمیتونی بگی که چرا میدونی. هر وقت چیزی رو میدونستی و نمیتونستی بگی که چرا میدونی، اون از شهوده. آره اینو بذار اینجوری بهت بگم.
این تو ذهنت باشه حتما، اون شهودت. و پیش بینی ذهنی خیلی کلمه درستی به نظرم کار بردی. من دنبال اتفاقا کلمش میگشتم، اتفاقا دیروزم که میخواستم جواب بدم نمیدونستم چی بگم. پیش بینی ذهنی از حاصل داده های ذهنیته، یعنی تجربیات ذهنیته، تحلیل های ذهنیته، نتیجه گیری های ذهنیته و یه دو تا چارتایی توش. خب مثلا میگه اگه اینجوری بشه اینجوری میشه، اگه مثلا فلان بشه اینجوری میشه، یا یه حالت داده نگر داره، تجربه محور داره، از تجربه قبلیت نشأت میگیره ولی شهود هیچ ربطی به تجربه قبلیت نداره و یه حسیه، انگار یک واقعیت و حقیقتی به دلها میشه، به جانت میشینه که میدونی درسته و به حرفش هم گوش بکنی بیشتر میشه، یعنی شهودیت در درک های شهودیت قوی تر میشه. اگر هم گوش نکنی که هیچ، به مرور ضعیفتر و ضعیفتر میشه. و این خیلی مهمه که به شهودت هم اعتماد کنی بچه، و در آینده همیشه درست بودن خودش رو شهود نشونت میده و خوشحال میشه از اینکه به ندای روحت گوش کردی. و خیلی خوشحالم البته که تو این حالا اون عزیزی که دیروز این سوال پرسید و شمایی که الان این سوال پرسیدیم نشون میده که توی مسیر درستی هستی و داری ذهنت رو آروم کردی، داری ذهنت رو شفاف میکنی. اون گلولایی که تو ذهن همه هستش، از بس ذهن ها متاسفانه مشوشه، از بس پر از فکر، پر از هر لحظه یه چیزی توش هست، تو اینا رو که کنار بزنی ناخودآگاه سوالات برات پیش میاد و من متوجه شدم که توی مسیر درستی هستی و خیلی خوشحالم برات و برات آرزوی موفقیت میکنم، هم برای شما هم برای عزیزی که دیروز در مورد الهام سوال داشتش. و سعی کن که همچنان فکر میکنم مدیتیشن حتما انجام میدی، مدیتیشن حتما انجام بده و همون کاری که داری میکنی روی چشم استقامت هم خیلی خوبه و مسیرت خدا رو شکر درسته، انشالله که موفق باشی. خب پرسیدن که استاد من در حال برون فکنی بودم که یه دفعه صدای دویدن تو گوشم اومد و تو یه کوه پر از برف بودم، موجوداتی به قامت آدم فقط سرشون فرق داشت، کنارم میدویدن و عصبانی بودن، انگار احساس خطر میکردن. خیلی موقع پیش میاد و شما مثلا کالبد دیگه دوست داری توی لایه جدید بره، وقتی وارد یه لایه جدید میشه خب اونا احساس خطر میکنن، نگهبانایی دارن و میفتن دنبالت. اینجور موقع به جای اینکه در بری به نظر من وایسا باشون گفتگو کن. خب اگرم با درگیر شدن یه جوری نکن که نابودشون کنی، یه حالتی مثلا فقط از خود دورشون کن چون تو قدرت عمل خیلی بیشتر، یه جوری فقط نابودشون یه جوری فقط دورشون کن و بهشون میگم برای صلح اومدم، من مشکلی با شما ندارم، من نمیخوام، قصد بدی ندارم، آروم میشن، اینجوری نیستن که مثلا حتما به خاطر نابود کنن، نه، نگران شدن، ترسیدن، احساس کردن مثلا توی غریبه هستی که ممکنه براشون خطر آفرین باشه یا برای جاسوسی. اونا هم همینطورن دیگه، اونا بالاخره با هم دیگه ممکنه با بعضی قبایل با هم دیگه مشکل داشته باشن، بعضی موجودات با یه سری موجودات دیگه مشکل دارن، حالا هزار اتفاق هست، دارن زندگی میکنن دیگه، تو جریان زندگیشونن. اینجور موقع باشون صحبت کن و اصلا درک میکنم دیگه، به هر حال تو تجربه اولیه هم فقط دوست در زودتر، ولی باشون صحبت کنی، نیت بگو من برای صلح اومدم، این خیلی مهمه، بگو من برای صلح اومدم، با شما هیچ مشکلی ندارم، هیچ خطری ندارم و بدون اینکه بدونم وارد اینجا شدم و براشون توضیح بده و آرام بشه و بعدم اگر دیدی که خیلی بزرگ خطیره که هیچ، یه لحظه تصور میکنی برگشتم به جسم، برگردی به جسم، تمام شد رفت، دیگه هم پیدا میکنم دستشون هم بده برس به همین سادگی. اصلا چیزی خطرناک دوستان ما تو بروفکنی نداریم، مگر اینکه یک سری حرکت‌های اشتباهی بری بکنی، مثلا با شیاطین بری یه جور چفت بشی، باشون قراردادی ببندی، پیمانی ببندی، این حرکت خیلی میتونه برات مضر باشه، وگرنه مشکل خاصی نیست، حالا پیش میاد به هر حال. حالا بعضی تو خواب اینو میبینن، حالا شما تو بروفکنی اینو دیدی، اونم خوابم یه جور بروفکنی در است و کاملا طبیعی. این کالبدهای دوست دارن تو لایه‌های مختلف و رمزهای مختلف رو ببینن و نباید هم بترسی و یه سنگ نمک هم اگه زیر بالشت بذاری
یا کوارتز شفاف، اونم خوبه، کمک کنی که خورده لایه‌های پایین‌تر کمتر بری و اینجور تجربات حالا اگر اذیتت میکنه برات پیش نیاد به این ترتیب. خب ایشالله که در قناه خداوند نور و صفا باشید و سوالاتتون هم در خدمتتون هستم، توی همین ویدیوهای پرسش و پاسخ میتونید بپرسید. فعلا خدا نگهدارتون.